3 تا فیلم بهتون معرفی میکنم که قطعا خواب شب ازتون میگیره. خوش اومدید مووی دیلر. خوشحالم اینجایی رو نگاه میکنید. تو این برنامه 3 تا فیلم بهتون معرفی میکنم که به احتمال خیلی زیاد نمیشناسیدشون، ولی سورپرایز میشید و فوق العاده سر کیف میایید. این 3 تا فیلم برای 3 تا کشور مختلفه، ولی همشون یه ویژگی مشترک دارن. میگید این ویژگی چیه؟ متوجه میشید. فیلم اول به نام تومباد، محصول 2018. با دیدن این فیلم خود من به شخصه فوق العاده شوکه شدم. نه اینکه فیلم چقدر خوبه، اینی که این فیلم داره از سینمای هند میاد. شاید پیش خودتون بگید که این همه فیلم تو سینمای هند ساخته میشه، در سال بالای 1000 تا فیلم تولید میشه، حتی بیشتر از هالیوود. من خودم خیلی طرفدار سینمای هند نیستم، ولی این فیلم فوق العاده منو شوکه کرد. همیشه شما وقتی راجع به سینمای هند صحبت میشه یه تصوری دارید، رقص و آواز و دور درخت چرخیدن و اینجور اتفاقا، ولی نه، این بار به جای رقص و آواز شما رو میبره توی سنت ها و آیین هاشون. داستان این فیلم توی هند دهه 1910 تا 1940 روایت میشه. درباره مردیه به نام وینایاک که تو روستایی به نام تومباد زندگی میکنه. सरकार पूरी जिंदगी ढूंढता रहा, कुछ नहीं मिला उसे. اون از کودکی افسانه یک گنج پنهون رو تو زیر خونه اجدادیشون شنیده. گنجی که متعلق به هستور، خدای طمعه، اما متوجه میشه که این ثروت بهای سنگینی داره. شما هم مثل من وقتی فیلمو ببینید حداقل تو 1 رو 20 دقیقه اولش شوکه میشید. پیش خودتون میگید واقعا این فیلم تو سینمای هند ساخته شده، با عوامل هندی، با بازیگرای هندی، چطور این همه سال سراغ اینجور مسائل نرفته بودن. فیلم داستان سرایی خیلی قوی داره، داستان سرایی که احتمالاً ما هم تو کشور خودمون داریم. قطعا وقت شما برید پیش پدر بزرگ مادر بزرگا بشینید، توی روستاها، توی شهرهای کوچیک، کلی از این داستانهای ماورایی هستش. من که خیلی شنیدم، شما مطمئنا یه چیزایی شنیدید. همیشه پیش خودتون میگید که چرا راجع به این داستانا فیلم نمیسازن؟ داستانه به این باحالی، داستانه به این جذابی، چقدر گیراست. بس دیگه خسته شدیم از اون فیلم‌های هالیوودی که یا یه قاتل با چاقوش داره دنبال ما میدوه، یا 4-5 تا جوون تو جنگل گیر کردن، موبایلشون آنتن نمیده، و یا اینکه فیلم‌های هیولایی و اینجور چیزا. من نمیگم این فیلم خوب نیست، ولی فوق‌العاده تکراری شده. برای همینه که شما در سال فیلم ترسناک زیاد میبینید، ولی فیلم ترسناک خوب کم میبینید. فیلمی که متفاوت باشه. مهمترین چیز توی سینمای وحشت اون تفاوتشه. خیلی مثال هست برای فیلم‌های ترسناک. من خودم به شخصه همین الان میتونم اسمای خیلی زیادی رو کنار هم بذارم. راجع به اونم صحبت میکنیم. حتما به وقتش، به موقعش. تو سینمای امریکا هم تو این چند سال فیلم‌های ترسناک خیلی خوبی ساخته شدن. ولی اغلبشون داستانای خیلی مشخصی دارن. اغلبشون یه شکل ترس رو به شما نشون میدن. تقریبا شما میتونید یه سکانس جلوتر، یه پلان جلوتر و یا نیم ساعت، 1 ساعت جلوتر فیلمو حدس بزنید. کدوم شخصیت براش اتفاق میفته، کدوم شخصیت زنده میمونه و بقیه داستان. ولی اینجا کاملا قضیه متفاوته. با یه رویه جدید مواجه میشید، با یه داستان جدید. چیزی که بیشتر اینجا جلب توجه میکنه این داستانه و این سوار بودن کارگردان روی داستان. چقدر خوب تونسته این فضای سنتی هند و آیین و رسومشون رو توی فیلم جا بده و کاملا این قضیه رو گره بزنه با اون داستان ماورایی. تو فیلم یه دلهره‌ای هست که کم کم توی شما رشد میکنه. شاید خودتون حس نکنید این قضیه رو، ولی اون دلهره هر چی به پایان فیلم نزدیک میشیم بیشتر و بیشتر میشه و این یکی از نقاط قوت فیلم. فضاسازی تاریک، موسیقی وهم‌آلود و اون داستانی که به مرور عمیق‌تر میشه کاری میکنه که بیننده رو درگیر خودش کنه. اکثر فیلم‌های ترسناک هالیوودی به ارواح، شیاطین یا قاتلای زنجیره‌ای متکی‌اند، اما تومباد با خلق یه اسطوره کاملا جدید یه جور ترس خاص رو بهمون نشون میده که کمتر دیدیم. یه ترکیب نادر از وحشت تو سینمای هند.
این یکی از فیلماییه که بعد از دیدنش مطمئنم میایید زیر این ویدیو کامنت میذارید که من اینو ندیده بودم و عجب فیلم. بابا बाड़ में क्या है؟ فیلم دوم ریچوال یا همون مناسک یا آیین، محصول 2017. این بار از هند میایم به سوئد. البته داستان فیلم توی سوئد اتفاق میفته. فیلم به کارگردانی دیوید بروکنره، کسی که چند تا فیلم ترسناک ساخته، ولی به نظر من این فیلم مهمترین و بهترین فیلمشه. شاید فیلم‌های ساوتباند محصول 2015 یا نایت هاوس محصول 2020 یا از اونها معروفتر فیلم هل ریزر، بازسازی فیلم موفق دهه 80 که تو سال 2022 ساخته شده بود دیده باشید. ولی به نظر من بهترین فیلمی که ساخته همین فیلمه، ریچوال. You know they have walking trails in England. It's twisted. It's twisted. فیلم داستان 4 تا دوسته که برای احترام به دوست درگذشتهشون به جنگل‌های سوئد میرن. اونا تو میونه راه تصمیم میگیرن که از مسیرشون یه میانبری بزنن. اما به زودی متوجه میشن تو این جنگل یه چیز مرموز و شیطانی در حال شکارش. Luke, you're getting soaked. You hear that? No, I didn't hear anything. Come on. چیز زیادی نمیخوام راجع به داستانش بهتون بگم. فقط اینو بگم که این فیلم هم مثل فیلم اول خیلی درگیرتون میکنه، خیلی بهتون خوش میگذره. شاید اوایل فیلم یه خود ریتمش کند باشه. نیم ساعت اول اتفاقایی که میفته، باز شدن داستان، شناختن شخصیت‌ها یکم زمان بره. یه نیم ساعتی به فیلم فرصت بدید. قطعا پشیمون نمیشید. اینجا هم ما با اسطوره‌ها سر کار داریم. این بار اسطوره‌های شمال اروپا، اسکاندیناوی. یکی از تفاوت‌های این فیلم نسبت به فیلم‌های معمول ژانر وحشت اینه که تأثیر خیلی خوبی از اساطیر اسکاندیناوی گرفت. همونجوری که گفتم از داستان فیلم چیزی بهتون نمیگم. شوکه میشید، کلی حال میکنید. فیلم آخر مدیوم، محصول 2021. فیلم به کارگردانی بانجونگ پیسان تاناکون. نمیدونید چقدر سخت بود من این اسمو بگم، ولی کلا دیگه فیلم به کارگردانی ایشونه. فکر میکنم کسایی که اهل سینمای وحشت هستن فیلم شاتر رو دیدن. همین کارگردان این فیلم رو ساخته. به جز کارگردان فیلم یه شخص خیلی مهمی پشت این فیلم هستش که در اصل اون بود که منو ترغیب کرد فیلم رو ببینم. این شخص کسی نبود جز ناهون جین، یه کارگردان کره‌ای که فیلم ویلینگ رو ساخته. شاید بشه گفت از بهترین فیلم‌های ترسناک تو 10 سال اخیر. به جز تهیه کنندگی تو نوشتن فیلمنامه این فیلمم کمک کرد، ولی خودش فیلمو نساخته و یه جورایی حامی و پشتیبان فیلم بوده. این یه فیلم ترسناک شبه مستنده از سینمای تایلند که به ماجرای یه خانواده توی روستای دورافتاده میپردازه. یه مستندساز به دنبال بررسی آیین‌های مذهبی و ارتباط با ارواح سراغ یک زن مدیوم میره که ادعا میکنه الهه‌ای به نام بایان توی اون حلول کرده. สภาพอีมิงตอนนี้นะก็คือยังกับรถ اما وقتی برادرزادش علائم تسخیر شدگی رو نشون میده، مشخص میشه که نیروی بسیار شیطانی‌تر پشت این ماجرا قرار داره. همونجوری که گفتم فیلم یه جور داکیو دراماست، یه جورایی شبه مستنده. نمیدونم فیلم پروژه بلرویچ پروژکت محصول سال 1999 یادتون هست یا نه؟ اونم فیلمی بود که بیشتر شبیه مستند بود. یعنی انقدر به مستند شبیه شده بود که شما فکر میکردی که توی این فیلم واقعا بازیگرا دارن بازی میکنن یا فقط فیلم برداری از یک سری اتفاقه. این مرز بین مستند و داستانگویی انقدر کم شده بود تماشاگر رو به اشتباه مینداخت که دقیقاً با چه چیزی طرفه. اینجا بعد سالها تو سینمای تایلند که من خیلی چیز خاصی ازش ندیده بودم، توی این فیلمم دقیقاً از این قضیه به خوبی استفاده شده. فیلم یه فضاسازی عالی داره، با اون طراحی صوتی که درست کردن به شما واقعاً یه حس روستای متروکه رو میده و اون اتفاقایی که داره توش میفته و اون شخصی که به عنوان مستندساز اونجا رفته. شما دقیقاً نمیتونی بفهمی که کدوم اتفاق واقعا داره میفته و کدوم اتفاق نه. اینجا هم مثل دوتا فیلم قبلی تأثیری که از سنت‌ها و آیین‌های تایلند گرفته شده به شکل خیلی خوبی به فیلم کمک کرد. صحنه‌های وحشت توی فیلم
به صورت تدریجی و قطره چکونی به شما نشون داده میشه. یه نکته دیگه این که خیلی از بازیگرای فیلم مدیوم آماتور هستن و این خیلی کمک کرده به نشون دادن حس واقعی ترس توی فیلم. از صحنه‌های ترسناک فیلم هیچ چیزی نمیخوام بگم که خودتون برید مواجه بشید، جیغ بکشید و بترسید. این فیلم برای کسایی ساخته شده که راجع به جنگیری، روح و ارواح و کلاً به این جور چیزا علاقه دارن. دقیقاً این فیلم برای اونا ساخته شده. نکته آخر، چرا این 3 تا فیلم کنار هم گذاشتم؟ برای اینکه هر 3 تا فیلم یه نقطه مشترک داشتن. راجع به آیین‌ها و سنت‌های منطقه خودشون داشتن صحبت می‌کردن. هر کدوم مجزا. مدیوم راجع به سنت‌های تایلند، ریچوال راجع به سنت‌های اسکاندیناوی و تومباد راجع به سنت‌ها و آیین‌های هند. هر 3 فیلم ترس نه تنها در موجودات ماورایی، بلکه تو ترس‌های درونی و روانشناختی شخصیت‌ها هم نشون میده. و در آخر مطمئن باشید با 3 تا فیلم متفاوت از ژانر وحشت مواجه میشید. اگر یک یا هر کدوم از این فیلم‌ها رو دیدید، لطف کنید کامنت بذارید، نظرتون رو به من بگید. مثل همیشه لایک و ساب فراموشتون نشه. خوشحال میشم نظراتتون رو بدونم. اون زنگوله رو هم بزنید تا از ویدیوهای جدید من باخبر بشید. اگه دوست داشتید من رو به دوستاتون معرفی کنید. تا برنامه بعدی.